خیلی ممنونم یاشین، واقعا خوب بود. منم نتونسته بودم صبحونه بخورم چون دیرم شده بود. آره اون داداش بیشورت اگه به جای لباس به فکر سلامتی و شکمت بود خیلی خوب میشد. کم مونده بود من و ازگی و لیلا بزنیمش. اونا کیان؟ لیلا زن سابقه داداش بزرگم، ازگی هم خواهرشه. من و ازگی طبقه بالا زندگی میکنیم و لیلا و پسرش طبقه پایین. داداشم قبول کرد لیلا طلاق بگیره ولی به شرطی که جلو چشاش باشه. یعنی یه خانواده عجیبیم ما. یعنی این داداش بیشورت همونیه که زنشو طلاق داده؟ نه اون نیست، بیشور داداش دوممه، سینا که مجرده. اونم همکف زندگی میکنه که اگه خدایی نکرده یه مگس نر وارد ساختمون بشه یا کسی چپ نگاه کنه یا اینکه دفنه بخواد با لباس کوتاه بره بیرون. بسه سارم رفت. وای خدایا این دیگه کیه؟ وای عجب بیشوریه این یکی.